سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم راجع به پروکسی صحبت کنیم و ببینیم چی هست و چجوری میشه ازش استفاده کرد. پروکسی یک آبجکت جاوا اسکریپته که یه سری قابلیت‌ها رو به ما میده. قبل اینکه این قابلیت‌ها رو توضیح بدم لازم یه سری چیزای دیگر رو بدونیم. فرض کنید ما یه آبجکت به شکل زیر ساختیم که دو تا متغیر نیم و ایج داره که مقدارم دارن. آبجکت‌ها یه سری توابع داخلی دارن که به کمک اونها میتونیم یه سری کارها انجام بدیم. مثلا برای اینکه مقدار یه پراپرتی رو بگیریم میتونیم از get استفاده کنیم. یا مثلا برای اینکه مقدار یه پراپرتی رو عوض بکنیم میتونیم از set استفاده کنیم. خب حالا با هم دیگه بریم ببینیم که اگر بخوایم مقداری رو عوض بکنیم یا صدا بزنیم چه اتفاقی میفته. زمانی که ما ایج صدا میزنیم همونجوری که میبینید تا به get صدا زده میشه و خروجی ما که 22 هست از درون اون تابع رد میشه و برای ما چاپ میشه. حالا اگر بخوایم مقدار نیم رو عوض کنیم میبینیم از داخل تابع set رد میشیم و مقدار نیم در داخل آبجکتمون عوض میشه. همونجوری که دیدید ما نمیتونیم تغییر توی این تابع‌های get و set یا تابع‌های دیگه ایجاد کنیم. حالا میخوایم ببینیم پروکسی کجای کاره. پروکسی در داخل سازنده یا کانستراکتور خودش دو تا ورودی داره که یکی از اونها آبجکتی است که براش پروکسی میسازیم. حالا ما اگر برای این آبجکت خودمون یه دونه پروکسی بسازیم در واقع پروکسی میاد و این آبجکت رو احاطه میکنه و مثل یک لایه محافظ دورش قرار میگیره. حالا این پروکسی این قابلیت رو به ما میده که بتونیم این توابع داخلی مثل get و set رو تغییر بدیم و داخلشون یه سری شرایط برای برگردوندن اطلاعات آبجکت یا تغییرش بذاریم. حالا اگر ما این توابع رو تعریف نکنیم به صورت دیفالت از همون تابع داخلی خود آبجکت استفاده میشه که میتونید مشاهده کنید اگر ایج رو صدا بزنیم از همون مسیر قبلی به ما برمیگردونه جواب رو. اگر مثلا تعریف کنیم که اگر ایج خواسته شد تو بیا مثلا اونو به علاوه 2 کن بعد به ما برگردون، همونجوری که میبینید مسیر جدیدی تعریف میشه و این دفعه جواب از اونجا برمیگرده. اگر تا اینجای ویدیو براتون مفید بود ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. حالا که با مفهوم یکم بیشتر آشنا شدیم بریم داخل VS Code ادامه ویدیو رو ببینیم. خب یه دونه آبجکت پرسونال اینفو ساختیم که سه تا متغیر نیم و ایج و رول داره. حالا اگر بخوایم یه دونه پروکسی برای این آبجکتمون ایجاد کنیم از نیو پروکسی استفاده میکنیم. همونجوری که میبینید این آبجکتمون دو تا ورودی داره، یه دونه تارگت که در واقع آبجکت اصلی مونه و یه دونه هندلر که در داخل اون توابعی که میخوایم بازنویسی کنیم رو مینویسیم که اصطلاحاً بهشون ترپ هم میگن. خب اینجا آبجکتمون رو بهش پاس میدیم و فعلا اون هندلر رو خالی میذاریم. اگر که بخوایم کد رو اجرا کنیم طبق اون چیزی که قبلا دیدیم باید همون مقادیر اصلی رو بهمون بده که همونجوری هم که دیدید 25 یوزر برامون چاپ شد. خب حالا توی این قسمت اومدیم تابع get رو بازنویسی کردیم. همونجوری که میبینید سه تا ورودی داره. تارگت که در واقع شیء اصلی مونه، پراپرتی اون ویژگی است که میخوایم بهش دسترسی داشته باشیم و ریسیور خود شیء پروکسی است. همونجوری که میبینید اینجا من نو دیتا رو برگردوندم. در واقع یعنی ما هر کدوم از ویژگی ها رو هم که بخوایم بهمون نمیده و فقط نو دیتا رو برامون چاپ میکنه. حالا اگر این کد رو اجرا بکنیم میتونیم این موضوع رو ببینیم. بعد از اجرای کد همونجوری که میبینید دو بار نو دیتا برامون چاپ شد. حالا اگر بخوایم برگردونیم اون مقدار رو به صورت صحیح میتونیم از این شیوه استفاده کنیم که تارگت پراپرتی رو ریترن کنیم. اینجوری در واقع همون مقدار اصلی رو برای ما برمیگردونه. حالا اگر این قسمت رو اجرا بکنیم میتونیم ببینیم که مقادیر اصلی برای ما چاپ میشن. خب 25 یوزر برامون چاپ شد. حالا بریم قسمت بعدی. توی این قسمت اومدیم به یکی از کاربردهای پروکسی اشاره کردیم. همونجوری که میبینید اول چک میکنیم ببینیم رول یوزر چی هست. اگر ادمین بود مقدار اصلی رو بهش نشون میدیم، ولی اگر مثلا ادمین نبود رولش اکسس دیناید چاپ میشه. حالا با توجه به اینکه رول ادمین هست مقادیر اصلی چاپ میشه. ولی حالا اگر رول رو تغییر بدیم به یوزر همونجوری که میتونید ببینید اکسس دیناید برامون چاپ میشه. خب حالا بریم قسمت بعدی. توی این قسمت همونجوری که میبینید تابع set رو هم ما بازنویسی کردیم.
که یه ورودی اضافه تر داره که همون مقدار جدید یا مقدار جدیدمون هست که میتونیم ازش استفاده کنیم. حالا اگر کد این قسمت رو هم چاپ کنیم نتیجهش رو میتونیم ببینیم که نیم ما این دفعه عوض شده و به رضا تغییر پیدا کرد. خیلی ممنون که ویدیو رو نگاه کردید. اگر براتون مفید بود ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید.